سلام، خبرهای روز را از رادیوی آزادی تقدیمتان میکنیم. سفر مهاجران تاجیک به روسیه در نیمه اول سال روان به طور نظررس کم شده است. نشریه روسی ویدموستی با تکیه به آمار اداره مرزبانی روسیه نوشت در ماه‌های ینور ایون امسال 494,000 تاجیکستانی با هدف کار به روسیه وارد شدند. این آمار در قیاس به همین دوره سال گذشته 18% کمتر بوده است. مقامات تاجیکستان آمار مهاجران را نمیگویند. جمشید نور محمدزاده رئیس آژانسی آمار تاجیکستان ماه ایول امسال در نشست مطبوعاتی تنها گفت در نیمه اول امسال مهاجرت کاری تاجیکان به خارج 1.7% کم شده است. با گزارش ویدموستی در پی زیاد شدن محدودیت‌ها و ریدهای سخت پلیس، توجه مهاجران از آسیای مرکزی به روسیه کمتر شده است. این منبع می‌نویسد که سفر مهاجران از ازبکستان، تاجیکستان و قرقیزستان به روسیه در قیاس به نیمه اول سال گذشته تقریباً 15% کم شد. بعد حمله به تالار کراکوس در سال 2024 که شهروندان تاجیکستان را در آن گناهکار کردند، مقامات روسیه نظارت از بالای مهاجران را سخت‌تر کردند. دوام 2 سال اخیر مقامات روسیه برای مهاجران و خانواده‌های آنها محدودیت‌های زیاد جاری کردند. آژانسی 93 تاجیکستان از بررسی خریطه راه همکاری با مسئولین شرکت استارلینک خبر داده است. این واخوری بر خط آنلاینی 5 آگوست گذشت. با گزارش آژانسی، بر اساس این نقشه استفاده اینترنتی ماهواره‌ای برای مؤسسه‌های ساحه تندرستی و معارف، خدمت‌رسانی‌های دولتی، تشکیلات‌های دولتی در منطقه‌های دوردست در نظر است. منبع میگوید که با شرکت استارلینک به موافقه رسیدند که کار را عاید بر تهیه و تطبیق خریطه راه ادامه بدهند. جزئیات بیشتر در این باره رسانه نشده است. مقامداران حکومت تاجیکستان ماه نوامبر سال 2025 خبر دادند که در جریان سفر پرزیدنت امامعلی رحمان به ایالات متحده آمریکا با شرکت استارلینک سازشنامه همکاری امضا کردند. استارلینک یک بخش شرکت اسپیس ایکس میلیاردر ایلان ماسک است که خدمات اینترنتی ماهواره‌ای پیشنهاد می‌کند. اسفندیار سعدالله، سردار خدمات علاقه نزد حکومت تاجیکستان، ماه ایول امسال در نشست خبری گفت با هدف تامین دسترسی به اینترنت در منطقه‌های دوردست به شرکت استارلینک اجازه‌نامه دادند. 70% ساکنان تاجیکستان در منطقه‌ها زندگی می‌کنند و شکایت‌ها از سرعت پست اینترنت در میان آنها زیاد است. یک شاعر تاجیک درباره قابلجان علیف، نورس 10 ساله تاجیک که 8 ماه پیش در روسیه به طور وحشیانه کشته شد، کتاب نوشته است. داستان قابلجان شاعر صلاح الدین میرزازاده در نشریات ارگراف با تعداد 200 نسخه چاپ شد. نیلوفر صفایی و مادر قابلجان علیف به خبرگزاری از پلوس گفته است کتاب از پیشگفتار و داستان شعری درباره پسرش عبارت است. قابلجان علیف 10 ساله روز 16 دکبر سال 2025 در مکتب ناحیه ادینسا و در ولایت مسکو کشته شد. حمله‌ور نابالغ با کارت به مکتب وارد شده، اول پاسبان مکتب و سپس قابلجان را تیغ زد. قتل نورس تاجیک واکنش زیادی را در جامعه برانگیخت و سبب شد که مقامات بلندپایه تاجیکستان از جمله وزارت امور خارجه این قضیه را با حکومت روسیه در میان بگذارد. با گذشت 8 ماه تا حال مرافعه دادگاهی نفر متهم به قتل قابلجان علیف آغاز نشده است.